سلام خدمت کاربران گرامی، از اینکه ما را همراهی میکنی خیلی ممنونم. در این جلسه با ارزش نسبی مهره‌ها آشنا خواهیم شد. در هنگام زد و خوردها در شطرنج به ارزش نسبی مهره‌ها که توضیح خواهم داد توجه کنید. ارزش نسبی پیاده یک امتیازی که در ابتدای بازی جزو کم ارزش‌ترین مهره محسوب میشه. ارزش نسبی فیل و اسب 3 امتیازه، ولی در وضعیت‌های باز فیل سوار قدرتمندتری محسوب میشه و اسب در وضعیت‌های بسته سوار قدرتمندی محسوب میشه، چون که میتونه از روی مهره‌های دیگه بپره. ارزش نسبی رخ برابر 5 و ارزش نسبی وزیر برابر 9 و شاه با ارزشترین مهره محسوب میشه. به همین دلیل ارزش گذاری نشده. خیلی ممنون که در این جلسه همراه هم بودین. در جلسه آینده با انواع تصاوی در شطرنج آشنا خواهیم شد. پس تا جلسه آینده، خدا نگهدار.